دوستان عزیزم سلام، امیدوارم هر جای دنیا که هستین حال دلتون عالی باشه. امروز اومدم یه جای خاص و دیدنی رو به شما عزیزانم نشون بدم. مطمئنم از اون جاهای نابه که شما خیلی خوشتون میاد. پس لطفاً تا آخر ویدیو همراه هم باشید تا این ویدیو دیدنی رو از دست ندید. شهر شیراز هستیم. اون مکان خاصی که گفتم جایی نیست جز آرامگاه سعدی، شاعر بزرگ ایرانی و اهل سفر که به سعدی هم معروف هست. قرار امروز آرامگاه سعدی و آرامگاه شوریده شیرازی رو بهتون نشون بدم. قبل از ورود به آرامگاه باید بلیط تهیه کنید که هزینه‌اش برای ما ایرانی ها 5000 تومان و برای خارجی ها 50000 تومان هستش. همینطور که میدونید شهر شیراز شهر کهن و سرشار از عطر زندگیه که به شعر و ادبیات غنی شهرت داره. اگه میخواید به شیراز زیبا سفر کنید حتما به آرامگاه سعدی سر بزنید، چون گشت و گذار توی شیراز بدون دیدن آرامگاه سعدی نیمه تموم میمونه. آرامگاه سعدی شاعر بزرگ پارسی در مجاورت باغ دلگشا و نزدیکی کوههای شمال شیراز قرار داره. سلام، خیلی خوش آمدید. دوست داشته باشید تو خانواده قاجار و آریایی عکس داشته باشید. چاپ عکسمون روی لیوان و تیشرتتون تشریف بیارین از نزدیک ببینید تا اون 10 دقیقه حاضر میشه. نگم براتون از فضای آرامش بخشی که داره باعث میشه که لحظاتی متفاوت رو در جوار آرامگاه تجربه کنید. با گذشت این همه سال از درگذشت سعدی هنوزم عاشقانش برای همنشینی و گرامی داشته او به آرامگاهش میان. بریم که از نزدیک آرامگاه رو با هم ببینیم. سعدیه همچون حافظیه به عنوان بخشی از شناسنامه و اصالت شیراز به شمار میره و بنای حیرت انگیزش دل هر بیننده‌ای رو سرشار از شور و عشق میکنه. این ساختمان زیبا 257 متره که در باغی زیبا قرار داره. باید اینجا باشید و از نزدیک ببینید این رنگ آبی و فیروزه‌ای که در کاشی‌ها به کار رفته واقعاً چشم نوازه. داخل آرامگاه میتونید ابیات بی‌نظیر سعدی رو مشاهده کنید. بریم جلوتر آرامگاه شوریده شیرازی رو هم بهتون نشون بدم. اینجا یه سری غرفه مثل فست‌فود، سوغات شیراز و محصولات صنایع دستیه. اگه دوست داشتید میتونید ازشون خرید کنید. خب بریم قسمت جذاب و البته زیبایی رو بهتون نشون بدم. حوض ماهی سعدی. از پله ها بریم پایین و از نزدیک حوض رو ببینیم.
ذرت. خوش اومدین. چای، قهوه، نسکافه، هات چاته، ذرت. اینجا حوضچه سعدیه. شکوه و احترامی که مردم شیراز به شفابخشی آب حوضچه سعدی داشتن، به ویژه توی چهارشنبه سوری، نشون میده که جایگاه سعدی نه تنها در شعر و ادبیات، بلکه با اون شفابخشی که داشته، قلب و روح مردم این دیار رو تسخیر کرده بوده. در گذشته مردم برای شفا لباس خودشون رو توی این آب شستشو میدادن. این باغ حدوداً 10,395 متر مساحت داره و با گلکاری و درختکاریشون به سبک باغ‌های ایرانی تزیین شده. محسن فروغی، طراح مدرن ایرانی با الهام از معماری و ادبیات ایرانی، آخرین طراح سازه بنای سعدیه هستش. قبل از اون به دستور کریمخان زند، سعدیه به شکل عمارت مجلل 2 طبقه‌ای ساخته شده. اگه به آرامگاه سعدی اومدین، حتما نظرتون رو واسم بنویسید و بگید حس و حالش واسه شما چطور بوده. یه نظرسنجی میخوام از شما که بیشتر کدوم سبک ویدیوهای ما رو میپسندین؟ بازارگردی یا مکانهای تاریخی؟ حتما توی کامنت واسمون بنویسید.
اینجا هم یه فال خریدم که بهتون نشون میدم. اینم فالم که بیت اولش رو واسه‌تون میخونم. خوشتر ز عیش و صحبت و باغ و بهار چیست؟ ساقی کجاست؟ گو سبب انتظار چیست؟ اینجا هم بستنی سعدی معروفه که از قدیم تا الان کیفیت عالیشو از دست نداده و قیمتش حدوداً 18,000 تومانه. ممنونم که ما رو حمایت میکنید. لطفاً برای حمایت بیشتر کانال رو سابسکرایب و زنگوله رو فعال کنید. سپاسگزارم که تا آخر ویدیو با من همراه بودید. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.